سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم در هر قدمی که برمی‌دارید شما رو به سمت بهترین ها هدایت بکنه و به سمت آرزوها و اهدافتون نزدیک بکنه. اگر در برخورد با زندگی و در برخورد با مردم همش در پی بدترین ها باشیم، همش در پی ایرادات اطرافیانمون باشیم، بدونید که بدترین ها سر راهتون قرار میگیره و به اونها خواهید رسید. به افکار منفی که فکر میکنید خواهید رسید و اگر به دنبال بهترین ها باشید بدونید که بهترین ها هم سر راهتون قرار میگیره. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت فرزند، نیت تحصیلی، ازدواج، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنه. لعل سیراب بخون تشنه لب یار من است، وز پی دیدن او دادن جان کار من است. شرم از آن چشم سیه بادش و مژگان دراز، هر که دل بردن او دید و در انکار من است. ساروان رخت به دروازه مبر کان سر کو، شاه راهی است که منزلگه دلدار من است. بنده طالع خویشم که در این قحط وفا، عشق آن لولی سرمست خریدار من است. طبله عطر گل و زلف عبیرافشانش، فیض یک شمه ز بوی خوش عطار من است. باغبان همچو نسیمم ز در خویش مران، کآب گلزار تو از اشک چو گلنار من است. شربت قند و گلاب از لب یارم فرمود، نرگس او که طبیب دل بیمار من است. آن که در طرز غزل نکته به حافظ آموخت، یار شیرین سخن نادر گفتار من است. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ یکی از غزل‌های عاشقانه دوران جوانی ایشون هست، یعنی مربوط به قبل از 30 سالگی ایشون میشه، ایامی که حافظ از خواجوی کرمانی در شعر و شاعری نکته‌هایی یاد می‌گرفته و گاهی از سبک شعری ایشون هم تأثیر می‌گرفته. در این غزل سراسر توصیف زیبایی و ملاحت دل داره. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه ظاهرا شما دلبسته و عاشق کسی شدید که نمیدونید واقعا ارزش این رو داره که در راهش هر فداکاری و هر از خودگذشتگی رو انجام بدید یا نه. چون در این مورد خیلی ها با شما موافق نیستن و توصیه حافظ به شما اینه که سعی بکنید با منطق، با درایت و با عقلتون با واقعیت ها روبرو بشید تا بتونید تصمیم درست رو بگیرید و از حرفایی هم که اطرافیانتون به شما میزنن دلخور نشید. سعی بکنید نکات مثبتش رو برداشت بکنید، بهش فکر بکنید و از نکات منفیش بگذرید. نگران نباشید، هراس نداشته باشید، به تلاشتون ادامه بدید، به سمت اهدافتون حرکت بکنید تا به موفقیت برسید. حافظ میگه دوستان صمیمی و قدیمیتون رو فراموش نکنید. حافظ میگه سعی کنید تلاش و کوششتون رو بیشتر بکنید در مورد هدفتون، در مورد نیتی که دارید، با استقامت، با اراده و علاقه قدم بردارید و بدونید در هر کاری اگر ممارست داشته باشید، اگر تمرکز داشته باشید و کارهایی که انجام میدید بهش ایمان داشته باشید، به موفق شدنش ایمان داشته باشید، قطعاً موفق خواهید شد. دوستان، حافظ میگه از شخصی بدعهدی، بی وفایی، بدقولی و فریبکاری دیدید، این اتفاق باید در زندگی شما میافتاد تا حواستون رو جمع بکنید،
تا متوجه یک سری رفتارها و یک سری اتفاقات باشید و خیلی اوقات خیلی راحت به همه اعتماد نکنید. دقتتون رو باید بیشتر بکنید و این دفعه حواستون رو جمع بکنید که باز دوباره فریب اطرافیانتون رو نخورید. افرادی که تازه وارد زندگی شما شدن و سعی دارن با حرفهاشون شما رو تحت تاثیر قرار بدن تا از شما استفاده بکنن، این اتفاق براتون نیفته و فریبشون رو نخورید. در ادامه دوستانی که نیت احساسی داشتن، حافظ میگه دلخوشی شما در زندگی عشقی هست که در سرتون پرورش میدید و دائما بهش فکر میکنید و هرچه بیشتر بهش فکر میکنید دوست دارید این اتفاق زودتر براتون بیفته. اما بدونید که وصال به این شخص و رسیدن به این شخص مستلزم این هست که شما موقعیت بهتری رو برای خودتون داشته باشید تا بتونید به این شخص حتی فکر بکنید. در حال حاضر شرایط شما شرایط مساعدی نیست که بخواید حتی با این شخص مطرح بکنید، چون در حال حاضر حرفی برای گفتن ندارید از شرایط فعلیتون. توصیه حافظ به شما اینه که قدری تلاشتون رو بیشتر بکنید که موقعیت خودتون رو بالاتر ببرید و بعد از اون اقدام بکنید برای این رابطه و این عشق. حافظ میگه شما انسانی عاطفی، دلسوز و آگاه هستید، به طوری که خیلی وقتها برای خودتون از مسائل پیش پا افتاده به قول معروف از کاه کوه میسازید. زندگی رو برای خودتون سخت میکنید، دائما به اتفاقاتی که هیچ ارزشی ندارن فکر میکنید و به اونها پر و بال میدید و از مشکلات کوچیک همونطور که گفتم یک مشکل بزرگ برای خودتون میسازید. توصیه حافظ به شما اینه که کمی افکارتون رو رها بکنید، خیلی سخت نگیرید، سعی بکنید بگذرید از اتفاقات و افکاری که در ذهنتون هست و این رو بدونید که شما با قلب مهربونی که دارید میتونید بهترین ها رو به دست بیارید و رسیدن به اتفاقات خوب براتون امکان پذیر هست. حافظ میگه اتفاقی در زندگی شما رخ داده که شما رو سخت ناراحت کرده و درد و دل خودتون، مشکل خودتون رو هم نمیتونید با کسی در میون بذارید. شاید این اتفاقی که برای شما افتاده از طرف یکی از بستگانتون باشه. حافظ میگه اون شخص آدم بدی نیست و کاری که انجام داده از قصد نبوده و توی این مورد بهتر شما ایثار و از خودگذشتگی داشته باشید تا این مسئله و این گرفتاری برای شما حل بشه. علاقه شما باید به زندگی بیشتر باشه. درسته که همه ما آدم ها این روزها به نحوی با مسائل و مشکلاتی داریم دست و پنجه نرم می‌کنیم و هممون یه گرفتاری‌های کوچیک و بزرگی در زندگیمون داریم، اما همه اینها نباید باعث بشه که ما انگیزمون رو به زندگی از دست بدیم، چون این زندگی یک فرصتی هست که در اختیار ما قرار گرفته برای اینکه تجارب جدیدی داشته باشیم، با افراد جدید آشنا بشیم و در واقع زندگی رو زندگی کنیم. در آخر هم دوستان حافظ بهتون توصیه میکنه از افرادی که به زندگی شما حسادت میکنن و در واقع دلیلش اینه که شما روز به روز در زندگیتون پیشرفت میکنید کمی فاصله بگیرید و از این اتفاقات، از این حسادت ها ناراحت نشید. بدونید افرادی که به شما حسادت میکنن در واقع دارن شما رو تشویق میکنن، چون شما دارید راه درست رو میرید و به سمت موفقیت قدم برمیدارید. و نکته دیگه‌ای که حافظ داره بهتون گوشزد میکنه اینه که بدونید بگو مگوهای فراوان موجب دلسردی میشه. اگر بین شما و دوستاتون، بین شما و شریک احساسیتون، بین شما و خانواده‌تون کدورتی پیش اومده، سعی بکنید برای عزیزانتون هدیه‌ای تهیه کنید، دلشون رو به دست بیارید و اجازه ندید این کدورت‌ها روی دلتون بمونه، روی دل شما و عزیزانتون بمونه و باعث دلسردی بشه. و باید بگم دوستانی که در مورد امور تحصیلی یا مهاجرت نیت داشتن اتفاقات خوبی براتون
رقم خواهد خورد. و اگر برای مسافرت نیت داشتید و بگم در حال حاضر سفر به صلاح شما نیست و بهتر به تأخیر بندازید سفرتون رو. در مورد خرید و فروش هم باید بگم موقعیت خرید براتون خوبه، اما فروش فعلا براتون توصیه نمیشه و بهتر دست نگه دارید در مورد خرید و فروش. اگر نیت ازدواج هم داشتید دوستان، حافظ بهتون نوید این رو میده که ازدواج موفقی براتون رقم خواهد خورد و به زودی این اتفاق براتون خواهد افتاد. رفقای جان، ممنونم که تا پایان این فال با دل و جان همراه بودید. حافظ زبان دل هاست. هر بیتش نوری برای دلهای جویای معنا. اگر این فال با حال دلت همراه شد، بدون که یک نشونه است. نشونه ای از آسمون دلت. دعوتت میکنم فالهای دیگه کانال رو هم ببینی. هر کدومشون قصه ای دارن. پیامی، نوری یا شاید پاسخی که مدت هاست دنبالش بودی. فراموش نکن تو لایق آرامشی که حافظ همیشه در غزلهاش ازش صحبت میکنه. تا دیدار بعد با دلی سبک، نیتی روشن و امیدی در دل، بدرود.